درود دوستان، وقتتون بخیر. داستانی که میخوام براتون نقل کنم افسانه شیر و میمون و مار و خزانه داره. امیدوارم که مورد پسندتون واقع بشه. اگر قابل دونستید ما رو با لایک و سابسکرایب و کامنت حمایت کنید. ممنونیم. در روزگار خیلی خیلی قدیم پادشاهی بود که در فکر آسایش مردم کشورش نبود و تنها عشق او جمع‌آوری طلا بود و جواهر و چیزهای گرانبها. هر کس میخواست به مقام مهمی برسد جواهر گرانبهایی پیشکش او میکرد و به منظور خود میرسید و حتی دزدان خطرناک با تقدیم چند مشت طلا و جواهر از زندان آزاد میشدند و می توانستند آزادانه به کار خود ادامه بدهند. و اگر کسی سهم پادشاه را تمام و کمال می پرداخت در دزدی و بردن و خوردن مال دیگران مجاز بود. و اما مشیر و مشاور این پادشاه زرپرست خزانه‌دار او تیمور نظام بود که بعد از پادشاه شخص اول مملکت بود. همه وزیران و امیران و بزرگان کشور در مقابل تیمور نظام به خاک می افتادند و از او تملق می گفتند و می دانستند تا وقتی تیمور نظام نخواهد پادشاه به هیچ خواهش و تمنایی روی خوش نشان نمی دهد. تیمور نظام هم رگ خواب پادشاه را پیدا کرده بود و هر جا که جواهر بی همتایی وجود داشت از پا نمی نشست تا آن را به دست بیاورد و آن را به خزانه شاهی منتقل کنند. پادشاه به هیچ کس پیش از تیمور نظام اعتماد نداشت و به همین علت تربیت و تعلیم پسر خود شاهزاده جمال را از کودکی به او سپرد، زیرا معتقد بود که وارث تاج تخت او شاهزاده جمال باید مانند او با علم پر کردن خزانه آشنا شود و احتیاجی به آموختن علم و ادبی ندارد. شاهزاده جمال با این طرز تعلیم و تربیت بزرگ میشد و طوری بار آمده بود که از همان دوران کودکی برای اندوختن مال حرص میزد و به خاطر تصاحب قطع الماس گرانبها حاضر بود زمین و زمان را به هم بریزد و دنیا را به آتش بزند. روزی از روزها تیمور نظام برای خوش آمد شاهزاده او خبر داد که جواهر فروشی از چین ماچین آمده و الماس درشت و درخشانی دارد که نظیرش را کمتر کسی به چشم دیده. شاهزاده جوان بیتاب شد و دستور داد که جواهر فروش را پیدا کنند و نزد او بیاورند. جواهر فروش به محض آنکه خبردار شد که شاهزاده جمال ولیعهد کشور خریدار جواهر بی همتای اوست خرم و خوشحال خود را به قصر ولیعهد رساند و الماس را در بشقاب طلا گذاشت و به شاهزاده عرضه کرد. شاهزاده که از همه علوم بی بهره بود ولی در جواهر شناسی خبره بود در یک نظر متوجه شد که این جواهر چه قدر و قیمتی دارد و زیر چشم نگاه موذیانه‌ای به مرد غریب کرد و گفت این جواهر را به 10,000 دینار میخرم. مرد غریب مثل اسفندی که در آتش انداخته باشند از جا پرید و فریاد زد چه فرمودید شاهزاده؟ این جواهر دست کم 200,000 دینار قیمت دارد. هفته پیش شاهزاده مغول میخواست آن را به 100,000 دینار بخرد و قبول نکردم. شاید شوخی میفرمایید. شاهزاده سر او فریاد کشید که با زبان خوش 10,000 دینار میدهم و الماس را از تو میگیرم و اگر قبول نکنی در همینجا با شمشیر تو را به 2 نیم میکنم. مرد غریب که تصور میکرد شاهزاده قصد شوخی دارد و خریدار الماس او نیست بشقاب طلا و الماس را جلوی چشم شاهزاده برداشت و در کیسه جای داد و خیال داشت از قصر بیرون برود که شاهزاده شمشیرش را از غلاف کشید و بالای سر برد و با یک ضرب فرق سر جواهر فروش را شکافت و مرد غریب جا به جا به زمین افتاد و جان سپرد.
و این خبر به گوش پادشاه رسید که چه نشسته‌ای که فرزندت مرد غریبی را بیگناه کشته. و اگر این خبر به گوش سران کشورهای همسایه برسد، دیگر حیثیت و اعتباری برای هیچ کس نمی‌ماند. پادشاه چنان آشفته شده بود که فوراً دستور داد شاهزاده را به قلعه سنگستان ببرند و در آنجا زندانیش کنند و خزانه‌دار را که معلم و مربی او بوده به جنگل تاریک ببرند و در آنجا رها کنند تا خوراک حیوانات درنده شود. هنوز آفتاب غروب نکرده بود که فرمان پادشاه اجرا شد. شاهزاده را به طرف قلعه سنگستان حرکت دادند و تیمور نظام خزانه‌دار را در وسط جنگل تاریک رها کردند. تیمور نظام وقتی در جنگل تاریک شد، ترس سراپایش را گرفت. در تاریکی هیچ کجا را نمیدید و نمیدانست به کجا میرود. کم کم چشمش به تاریکی عادت کرد. در اطراف خود جز درخت‌های تنومند و بلند چیزی نمیدید و صدای غرش شیر و ببر را از دور و نزدیک میشنید و کورکورانه جلو میرفت. گاهی به فکر میافتاد پای درختی بنشیند و کمی خستگی در کند، اما از ترس آنکه حیوان درنده‌ای از لابلای درختان بیرون بیاید و غافلگیرش کند جرأت نشستن نداشت و ناچار بی هدف به هر طرف میرفت و گاهی پایش به کندی درختی گیر میکرد و به زمین میخورد و دوباره بلند میشد و به راه میافتاد. به همین ترتیب چند صد قدمی پیش رفت که ناگهان حس کرد زمین که زیر پای او سوس شده و پیش از آن که خود را کنار بکشد زمین زیر پای او دهان باز کرد و در گودال عمیقی فرو رفت. تمام بدنش زخم برداشته بود. از ترس فریاد میکشید و ترس او وقتی بیشتر شد که فهمید در گودال تنها نیست، اما درست تشخیص نمیداد که هم زنجیران او چه موجوداتی هستند. تا آنکه ساعتی گذشت و به تاریکی بیشتر عادت کرد و خوب به سر و صداهای اطراف خود در ته گودال گوش داد و متوجه شد که با یک شیر و یک مار و یک میمون به این دام خطرناک افتاده است و گویا هم زنجیران او هم دست از جان شسته بودند و امیدی به رهایی نداشتند و شاید به همین علت در این گودال بسیار عمیق او را به حال خود گذاشته بودند. تیمور نظام هم چاره‌ای نداشت جز آن که به انتظار مرگ بنشیند و جان سختی خود تعجب میکرد. ساعتها گذشت تا روشنایی پریدرنگ روز را در بالای گودال دید و حس میکرد که حتی به زحمت نفس میکشد. اما یک وقت بالای سرش را نگاه کرد و دید که مرد بلند قامتی در بالا خم شده و توی گودال را نگاه میکند. تمام قوایش را جمع کرد و فریاد کشید که آی من در اینجا گیر افتادم در میان چند حیوان، از دست این حیوانات درنده نجاتم بده. و آن مرد از لبه گودال کنار رفت و چند دقیقه بعد با خود طنابی آورد و یک سر آن را به تنه درختی بست و سر دیگران را در گودال رها کرد. تیمور نظام جلو رفت که سر طناب را بگیرد، اما میمون زرنگتر از او بود و به چابکی طناب را قاپید و از آن بالا رفت و به مرد بلند قامت گفت دوست عزیز، هرگز محبت تو را از یاد نمیبرم و روزی نیکی تو را تلافی میکنم، اما از بند بشنو و بگذار که آن مرد در ته گودال بماند. من انسانها را خوب میشناسم، بیشترشان حقه‌باز و نادر هستند. رحم و مروت سرشان نمی شود و در فکر هیچ چیز نیستند جز منفعت خودشان. آن مرد خندید و چیزی نگفت و طناب را دوباره به ته گودال انداخت. تیمور نظام جلو رفت که سر طناب را بگیرد، اما شیر ژیان او را به گوشه‌ای پرتاب کرد و طناب را با پنجه‌های قدرتمند خود گرفت و پاهایش را به دیوارهای گودال تکیه داد و آن مرد به هر زحمتی بود او را بالا کشید. شیر ژیان از نجات دهنده خود سپاسگزاری کرد و گفت تو انسان خوبی هستی،
اما انسان خوب تا آنجا که من خبر دارم کمیاب است. از من بشنو و بگذار آن هم نوع تو در تی گدال بماند، وگرنه 1000 جور گرفتاری برای تو دیگران فراهم می کند. آن مرد خندید و چیزی نگفت و دوباره طناب را پایین انداخت و این بار مار با چابکی خود را به طناب رساند. آن مرد طناب را بالا کشید. مار فیش فیش کنان از آن مرد تشکر کرد و گفت: دوست عزیز، هر وقت که گرفتار شدی تو را تنها و بی یار و یاور نمیگذارم، اما از من بشنو، بگذار آن انسان در تی گودال جان بدهد، به مصلحت توست. مرد خندید و چیزی نگفت. شیر ژیان و میمون و مار خداحافظی کردند و رفتند و تیمور نظام که تی گودال مانده بود آنقدر عجز و التماس کرد که آن مرد طاقت نیاورد و توصیه شیر و مار و میمون را نشنیده گرفت و تیمور نظام را هم از تی گودال نجات داد. خزانه دار روی دست و پای او افتاد و با زبان چرم و نرمش از او تعریف و تمجید میکرد و آنقدر گفت که آن مرد گول زبانش را خورد و راه بیرون رفتن از جنگل تاریک را به او یاد داد و او را به خانه خود برد و برای او شرح داد که بازرگانم و نام من خشایار جانگرد است و از مردم پارس هستم و گاهی به این حدود می آیم و در این خانه چند ماهی می مانم و بقیه سال را به سیر و سفر می روم و تجارت می کنم. امروز هم به قصد گردش به جنگل تاریک آمده بودم که شما را با مار و شیر و میمون در تی گودال پیدا کردم. تیمور نظام هم راست و دروغ به او گفت که خزانه دار کل پادشاه ختم بودم و تربیت ولیعهد به عهده من بود، اما دشمنان توطئه کردند و مرا از چشم پادشاه انداختند و پادشاه به گمان این که با مخالفان او متحد شدم دستور داد مرا به جنگل تاریک بیاندازند. خشایار چند روزی در خانه خود از تیمور نظام پذیرایی کرد و روز آخر 50 سکه طلا به او داد که سرمایه او باشد و بتواند کاری در شهرهای اطراف برای خود دست و پا کند و منتظر بماند تا پادشاه ختن او را عفو کند. تیمور نظام در موقع خداحافظی قول داد که روزی محبتهای او را تلافی کند. خشایار جانگرد که دائم در سیر سفر بود همراه کاروانی به پارس رفت و مدتی در آنجا ماند و بعد از 1 سال دوباره به ختن برگشت. اما در بین راه در نزدیکی جنگلی تاریک راهزنان او را گرفتند و دارایی او را به غارت بردند و او را به درختی بستند و پا به فرار گذاشتند. خشایار که ساعتها در آن حال ماند و دیگر امیدی به زنده ماندن نداشت تا آنکه هوا تاریک شد از هر طرف غرش ترسناک جانوران درنده شنیده میشد. و قطعا اگر خشایار در این حال میماند دیر یا زود طعمه یکی از جانوران وحشی میشد. اما در آن تاریکی عجیب که چشم را نمیدید یک وقت متوجه شد که یک میمون مشغول باز کردن طنابهای اوست. خیال میکرد خواب میبیند اما خواب نمیدید. میمون بعد از آن که او را آزاد کرد در مقابل او ایستاد و گفت: دوست عزیز، من همان میمونی هستم که از تی گودال نجاتم دادی و این بار نوبت من بود که تو را نجات بدم. حالا همراه من بیا تا تو را به آشیانه خودم ببرم. خشایار جانگرد همراه آن میمون به پناهگاه او رفت و در آنجا میمون مهربان سفره‌ای از برگ درختان در مقابل او پهن کرد و چند نوع موز و نارگیل و گردو و میوه‌های جنگلی را در سفره چید. و خشایار در ضمن خوردن غذا برای او شرح داد که راهزنان چه به سر او آوردند. میمون از او خواهش کرد که در همانجا بماند و استراحت کند و فرصتی به او بدهد تا کیسه های پر از طلا و جواهراتش را برای او بیاورد و بی آنکه منتظر جواب او بماند از پناهگاه بیرون دوید.
خشایار که خسته بیرمق بود بعد از رفتن میزبان خود به خواب رفت و یک وقت از خواب بیدار شد و میمون را دید که بالای سر او ایستاده و چند کیسه بزرگ را روی کول گرفته. درست دقت کرد و اموال خودش را که راهزنان برده بودند شناخت و ماجرا را پرسید. میمون برای او شرح داد که به یاری میمونهای دیگر راهزنان را پیدا کرده و موقعی که آنها به خواب رفته بودند این چند کیسه را که پر از طلا و جواهر و چیزهای قیمتی بود روی اسبهای راهزنان گذاشتیم و با میمونهای دیگر سوار شدیم و طاق کنان به اینجا آمدیم. خشایار از میمون تشکر کرد و دارایی خود را جمع کرد و روی اسب گذاشت و سوار حرکت کرد و در کوره راهی که به طرف حاشیه جنگل میرفت تاخت کرد که ناگهان متوجه شد که گرگ‌ها دور و بر او را گرفتند و راه پس و پیش ندارد. از ته دل فریاد کشید بلکه گرگ‌ها را بترساند. گرگ‌ها جری‌تر شدند و حلقه محاصره را تنگتر کردند و در تاریکی از چشمهایشان آتش می‌بارید. امیدش را از دست داد و متوجه شد که چاره‌ای ندارد جز آنکه تسلیم مرگ شود که ناگهان ملتفت شد که گرگ‌ها پا به فرار گذاشتند و صدای غرش شیری را شنید. کمی جلوتر رفت و شیری را دید که پیش آمد و سرش را به پای او مالید و گفت که من همان شیرم که از ته گودال نجاتش دادی و حالا نوبت من بود که تلافی کنم. و او را به کنام خود برد و آهویی را که تازه شکار کرده بود جلوی او گذاشت. از او خواست که آتش درست کند و با کباب آهو از خود پذیرایی کند. خشایار در ضمن خوردن کباب برای شیر داستان میمون را شرح داد. شیر غرشی کرد و گفت او یک حیوان ناقابل است و من سلطان جنگلم. باید چیزی بیشتر از او تقدیم کنم. در همین جا استراحت کن تا برگردم. و پیش از آن که خشایار چیزی بگوید غرش کنان به طرف حاشیه جنگل رفت و از آنجا به بیابانهای اطراف رفت و رفت تا رسید به نزدیکی قلعه سنگستان. صدای پایی شنید، خود را پشت تخت سنگی پنهان کرد. جوان خوش چهره‌ای را دید که لباس پر زرق و برقی پوشیده بود و دستاری که به تاج بی‌شباهت نبود بر سر داشت و در وسط این تاج کوچک الماس درشت و بی همتایی بود که مثل آفتاب می درخشید. و این جوان همان شاهزاده جمال بود که پدرش او را به قلعه سنگستان فرستاده بود و آن الماس همان گوهری بود که از بازرگان چینی به زور گرفته بود. شیر وقتی شاهزاده را در چند قدمی خود دید معطل نشد و روی او پرید و دندانهای تیزش را در گلوی او فرو برد و دستار تاج مانندش را از سر او برداشت و در میان دو فک خود گرفت و به راه افتاد. ساعتی بعد نگهبانان قلعه سنگستان از راه رسیدند و شاهزاده بیجان را پیدا کردند. و در این موقع شیر که به کنام خود رسیده بود دستار شاهزاده را با آن الماس بی همتا به خشایار جهانگرد هدیه داد. خشایار دانی الماس را از روی کلاه برداشت و به آن خیره شد و آن را در کیسه خود جای داد و از شیر تشکر کرد. از کلام او بیرون آمد و سوار بر اسب شد و به خانه خود در نزدیکی جنگل تاریک رفت. چند روزی در خانه ماند و استراحت کرد. سپس به فکر افتاد از تیمور نظام خزانه‌دار سابق شاه ختن خبری پیدا کند. از اینان سراغش را گرفت. کسی از او چیزی نمی‌دانست، اما بازرگانی از دوستان خشایار میگفت که پادشاه او را بخشیده و او اجازه داده که در خانه‌ای نزدیک کاخ او زندگی کند و دیگر آن مقام و مرتبه گذشته را ندارد. خشایار که در نظر داشت الماس بی همتایی را که شیر برای او آورده بود به قیمت خوبی بفروشد و بقیه عمر را با سیر و سیاحت بگذراند، گمان میکرد تیمور نظام میتواند در فروش آن راهنمای خوبی برای او باشد و به این منظور به شهر ختن رفت و تیمور نظام را پیدا کرد.
خزانه‌دار سابق از او با خوشرویی استقبال کرد و بهترین اتاق خانه‌اش را در اختیار او گذاشت و گفت که هرگز محبت‌های او را فراموش نمی‌کند. خشایار جهانگرد که شیفته کلمات زیبا و دلنشین تیمور نظام شده بود، بعد از یکی دو روز در گوشه‌ای با او خلوت کرد و آن الماس بی همتا را از جعبه کوچکی درآورد و جلوی او گذاشت و گفت که می‌خواهد این الماس را به قیمت خوبی بفروشد و برای همیشه داد و ستد بی‌نیاز شود. تیمور نظام به محض آنکه الماس را دید متوجه شد که این همان الماسی است که در تاج شاهزاده جمال بوده و حالا به دست خشایار جهانگرد افتاده و بدون تأمل این فکر به سرش زد که اگر این الماس را نزد پادشاه ببرد و به او تقدیم کند و به او بگوید که قاتل شاهزاده در خانه اوست، پادشاه از سر تقصیراتش می‌گذرد و دوباره خزانه‌دار کل می‌شود و به همین منظور لبخندی زد و به خشایار جهانگرد که از سوابق او بیخبر بود گفت که باید این الماس را به شخص پادشاه نشان بدهد، چون تنها کسی که میتواند بهای واقعی آن را بپردازد پادشاه هست و بس. خشایار خوشحال شد، الماس را به او داد. تیمور نظام به دربار رفت و الماس بی همتا را به پادشاه نشان داد و گفت که قاتل شاهزاده جمال با پای خود به دام افتاده. پادشاه که درباره قتل فرزندش داستان‌های عجیب و غریب شنیده و هیچ کدام را باور نکرده بود، وقتی الماس بی همتا را دید شک و شبهش از بین رفت و فرمان داد که چند نفر بروند و خشایار را به قصر او بیاورند. خشایار که از هیچ جا خبر نداشت وقتی نزدیک پادشاه رسید با شک و تردید اطرافش را نگاه می‌کرد، اما همین که تیمور نظام را در کنار پادشاه دید خیالش آسوده شد و خیال می‌کرد که تیمور نظام نیکی او را با نیکی جواب داده و پادشاه را برای خریدن این الماس به قیمت باور نکردنی آماده کرده. به همین علت وقتی پادشاه از او پرسید که صاحب این الماس تو هستی، خرم و خوشحال جواب داد بله، این الماس مال من است. پادشاه غضبناک شد و فریاد زد پس تو قاتل پسر من هستی. دستور میدهم بلایی به سرت بیاورند که از زنده بودن خودت پشیمان شوی. و بی آنکه به او فرصت دفاع بدهد فرمان داد که او را وارونه سوار قاتلی بکنند و در کوچه های و خیابان های شهر بگردانند. جارچی‌ها هم در شهر ندا دادند که قاتل بیرحم شاهزاده جمال را گرفتند. مردم وقتی خبر را شنیدند در هر گوشه صف کشیده بودند و به محض آنکه خشایار جهانگرد سوار بر قاتل به آنها نزدیک میشد با پرتاب سنگ و چوب از او استقبال میکردند. تا نزدیکی غروب این نمایش ادامه داشت و عاقبت خشایار را به زندان تاریک بردند و به او گفتند که 2 شبانه روز در آنجا نگاهش می‌دارند و بعد از آن او را به دست یکی از جلادان می‌سپارند تا زیر شکنجه جان او را بگیرد. خشایار وقتی در تاریکی و رطوبت زندان تنها ماند به خاطرش آمد که روزی که خزانه‌دار را با شیر و میمون و مار از گودال نجات داده بود، آن جانوران تک تک به او گفته بودند که از نجات حمله خود منصرف شود و همه آنها گفته بودند که اکثر انسانها از حیوانات بی صفت‌ترند. ولی یادآوری این قضایا بیفایده بود. باید راهی پیدا می‌کرد و از این قفس رها می‌شد. شب اول را در تنهایی و تاریکی گذراند و شب دوم آشفته تر و پریشان تر بود، چون میدانست اگر آن شب بگذرد و راهی برای نجات پیدا نکند صبح فردا او را زیر شکنجه خواهند کشت و هرچه به دیوارهای اطرافش نگاه میکرد مأیوس‌تر میشد. در همین حال زار و پریشان ناگهان صدای فیش فیش ماری را در 2 قدمی خود شنید و خود را کنار کشید. اما مار به زبان آمد و گفت دوست عزیز وحشت نکن، من همان ماری هستم که آن روز از گودال بی سر و ته نجاتم دادی و حالا آمدم به تو کمک کنم. خشایار خوشحال شد و گفت ای دوست محبوب و وفادار، در وضع بدی گیر افتادم، زودتر مرا از اینجا بیرون ببر. مار گفت
من نمیتوانم تو را از اینجا بیرون ببرم، اما هر کار راه و چاره‌ای دارد. پیش از آن که به اینجا بیایم به قصر پادشاه رفتم و دختر قشنگ و 17-18 سالی او را نیش زدم. پادشاه این دختر را خیلی دوست دارد و حالا تمام پزشکان دور او جمع شدند تا درمانش کنند، ولی مطمئنم که هیچ کدام از عهده بر نمی آیند. معالجه زهر کشنده من فقط با این برگ امکان دارد که با خودم آوردم. از جا بلند شو و نگهبانان زندان را خبر کن و بگو به پادشاه اطلاع بدهند که می توانی دخترش را از مرگ حتمی نجات دهی. وقتی تو را به قصر بردند این برگ را در جای نیش من بگذار و کمی با انگشت فشار بده و چند دقیقه به همین حال نگه دار. قول میدم که خیلی زود دختر پادشاه حالش خوب شود. خشایار از جا بلند شد و نگهبانان را خبر کرد که به قصر بروند و بگویند که درمان مارگزیدگی را بهتر از هر کس می‌داند. و آنقدر اصرار کرد که یکی از نگهبانان به قصر رفت و پیغام زندانی را به شاه رساند. پادشاه که امیدی به نجات جان دخترش نداشت ناچار رضایت داد که او را بیاورند. ساعتی بعد خشایار جهانگرد را به خوابگاه دختر زیبای پادشاه رساندند و او برگ مخصوص را در جای مارگزیدگی گذاشت و چند دقیقه به همان حال نگه داشت. دختر زیبای پادشاه که تا چند لحظه پیش از شدت درد فریاد می‌کشید کم کم آرام شد و به خواب خوشی فرو رفت. پادشاه وقتی این خبر را شنید خشایار جهانگرد را به حضور طلبید و گفت آدم خوبی مثل تو نمیتواند قاتل پسر من باشد. داستانت را بگو. قول میدم که بی کم و کاست گوش بدهم. خشایار داستانش را از اول تا آخر گفت و پادشاه وقتی از حقایق خبردار شد فرمان داد که خزانه‌دار را در همان ساعت دار بزنند و الماس بی همتا را به بهای خوبی از او خرید و خشایار جهانگرد بقیه عمر را به سیر و سیاحت گذراند. دوستان عزیز، افسانه ما به پایان رسید. امیدوارم که قصه های شما هم به پایان برسه. دوستان عزیز، قصه ما به پایان رسید. امیدواریم که قصه های شما هم به پایان برسه. حق یارتان.